اساس بیولوژی شخصیت انسان در امکانات وی اوید به درک جهان معاصر و عملی سازی آن در سطح‌های گوناگون که برای محیط اجتماعی مساعدت می‌نماید افاده می‌شود. باعث خوشنودی است که نسل زمانی استقلال نظر به نسل‌های پیشینه و سویه علم و دانش، معرفت و جهانبینی، سطح تفکر و آداب و اخلاق فرق کلی دارد. امروزه قهرمان برنامه ما نیز فریدون کنجاєв از زمره آن نفران است که به دانش‌های علمی مسلط شده در معرفی شایسته علم و فرهنگ وطنی، دایره و حوزه‌های فکری و اختصاصی سهمی سزاوار گذاشته ایستاده است. تقویم زندگی نامه او خیلی بوی و رنگین و گوناگون جبهه است. او در کدام ساحه‌ای که کدام سمت فعالیت کرده باشد، همان ساحه را به خوبی آموخته، بهر پیشبردی آن سهم نظر از باقی گذاشته است. فریدون فعالیت کاری خود را از کمیته حفظ محیط زیست نزد حکومت جمهوری تاجیکستان آغاز نمود. بعداً او را لازم آمد که کاری خود را در ساحه‌های گوناگون خواجگی خلق کشور دوام دهد. سال 2015 فعالیتش را در آثارخانه ملی دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان دوام داد. ما نسل امروز افتخارمند از آن هستیم که در یک دوران تنجی و آرامی، صلح و ثبات و استقلال کامل زندگانی داریم. برای هر یک نفر شخص خودآگاه البته استقلال یک نعمت بی‌بها میباشد، زیرا امروز ما با سر بلند می توانیم از نام کشور خویش در عرصه منطقه و بین الملل برآمد کرده پرچم این کشور را باز هم بالاتر برداشته باشیم. کمینه یک از آن نفرانی هستم که البته در دوام صاحب استقلالی در بخش‌های گوناگون خواجگی خلق فعالیت کردم. من یکی از آن نفرانی هستم که البته یک مدت معین در آثارخانه ملی تاجیکستان نیز فعالیت کردم. فعالیت کمینه در این مؤسسه با نفوذ و یک مکان علم و تاریخ خیلی پرافتخار است، زیرا کمینه توانستم تا دانش خود را در این مرکز علمی باز هم بیشتر و قوی‌تر نموده باشم. زیرا آثارخانه یک از آن مکان‌ها می باشد که در آن تمام بایگری تاریخی ملت جمع‌آوری گرد و حفظ کرده می شود. آثارخانه ملی تاجیکستان مخصوصاً در مقیاس جمهوری که مؤسسه مرکزی می باشد، یعنی آثارخانه مرکزی، اینجا بهترین آثار تاریخی مربوط به ملت تاجیک جمع‌آوری و حفظ گردیده است. این آثارخانه می باشد که البته دلخواه نفری که به داخل آن وارد می شود و از تالارهای نمایشی آن دیدن می نماید، البته وابسته به تاریخ کهن فرهنگ پرغناوت ملت تاجیک معلومات ضروری می گیرد. مخصوصا برای نسل امروز، جوانان و دیگر قشرهای گوناگون جامعه تاجیکستان خیلی به مورد است که آنها از این مکان تاریخی دیدن نموده باشند، زیرا با شرافت این آثاری که در تالارهای نمایشی به معرض تماشا برآورده شدند، آنها امکان دارند تا از میراث نیاگان خویش آگاهی پیدا نمایند. فریدون یکی از جوانانی بسیار هم دانشمند و پیش از همه مسئولیت شناس می باشد. فریدون از سال 2015 تا سال 2023 یعنی مدت 8 سال در مؤسسه دولتی آثارخانه ملی دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان کار و فعالیت نموده است. فریدون وقتی که اول به کار آثارخانه‌ای جلب شد، به حیث راهبلد زبان تاجیکی در شعبه
екскурсионӣ ва оммавӣ ба кор қабул мешавад ва Фаридун дар тӯли фаъолияти пурсамари худ, яъне аз худ фаъолияти бисёр ҳам густурда, бисёр ҳам фаъолияти хуб нишон медиҳад ва ин фаъолияти хуб он кас буд ки роҳбарияти осорхонаи миллии Тоҷикистон Фаридунро ба ҳайси сардори шуъбаи екскурсионӣ ва оммавии осорхона